تنگی کانال، دیسک و سیاتیک. امروز میخوایم راجع به تفاوت‌های این سه مورد صحبت کنیم. خیلی سوال دارن و متوجه تفاوت‌های این سه مورد نیستن. بنابراین امروز من میخوام کامل راجع به تفاوت‌های این سه مورد، علائمشون، دلایلشون، روش‌های درمانیشون براتون صحبت بکنم و بعد کسانی که دو تا مورد اول یعنی دیسک بیرون زده و تنگی کانال نخاعی رو همزمان دارن، یه سری تمرین خیلی مفید میخوام آموزش بدم که این افراد بتونن انجام بدن. اول بریم سراغ تنگی کانال نخاعی، ببینیم که چه علائمی داره. اولا که معمولا در افراد 50 سال به بالا مشاهده میشه. یه درد مزمن مبهم تیرکشنده‌ای که معمولا دو طرفه هم هستش اتفاق میفته در شخص. این اشخاص وقتی که میشینن دردشون یکم آرومتر میشه، ولی وقتی که می ایستن یا راه میرن، به ویژه وقتی که توی شیب رو به پایین حرکت میکنن، دردشون تشدید میشه. معمولا خم به جلوها برای این افراد مناسب تر هستش و دردشون یه حالت تیرکشنده داره، یه حالتی که تو کمر یا پا ممکنه بزنه بنا به اون موضعی که حالا درگیر هستش. حالا افرادی که دیسک بیرون زده دارن چه اتفاقی براشون میفته؟ در این افراد اون دیسک یعنی اون بافت بین مهره ها دچار فشار میشه. حالا مثلا به خاطر ضربه یا نشستن های طولانی ممکنه این اتفاق براشون بیفته. و برعکس حالا تنگی کانال نخاعی، در این افراد وقتی که میشینن دردشون تشدید میشه. بنابراین وقتی که راه میرن و یا می ایستن دردشون معمولا کاهش پیدا میکنه و اتفاقا خم به جلوها براشون خوب نیستش، برعکس تنگی کانال نخاعی. یعنی اینکه بهتره که خم به جلوها رو خیلی با احتیاط انجام بدن و بیشتر به خم به عقب‌ها بپردازن. این افراد وقتی در شیب رو به بالا حرکت میکنن ممکنه که بیشتر اذیت بشن و براشون بهتره که به تاق‌باز یا به وضعیت پهلو در پهلوشون دراز بکشن که التیام پیدا بکنه دردشون. حالا میرسیم به سیاتیک. سیاتیک بزرگترین عصب ما هستش که از قسمت تحتانی شروع میشه، قسمت انتهای کمر و تا کف پا هم حتی امتداد داره. حالا به دلایل مختلفی ممکنه که دچار مشکل بشه، مثلا اسپاسم عضلات. ولی اگر دلیلش مربوط به اون دوتا مورد قبلی باشه، یعنی دیسک بیرون زده و تنگی کانال نخاعی، خیلی مرتبط میشن تمریناتشون با هم دیگه. یعنی تمریناتی که برای التیام دو مورد قبلی امروز میخوام بهتون آموزش بدم، اگر که سیاتیکتون هم درگیر شده باشه میتونه بهتون کمک بکنه. و یه نکته مهم رو در مورد سیاتیک به خاطر داشته باشید، دردش از قسمت پشت پا و کمر احساس میشه، نه قسمت جلو. قبل از اینکه بریم سراغ تمرینات، حتما باید این هشدار مهم رو بهتون بگم که این ویدیو برای همه مناسب نیستش. یعنی اگر که این مسائل رو دارید، لزوما این ویدیو نمیتونه به شما کمک بکنه تمریناتش. اول باید از پزشکتون اجازه بگیرید. حالا روش‌های تشخیصی داره مثل MRI و سایر روش‌ها که بر اساس تشخیص پزشکتون اگر میزان اون درگیری تنگ کانالتون یا دیسک تحت فشار یا هر چیز دیگه خیلی شدید باشه، یعنی مثلا منجر بشه به مسائل حادی مثل بی اختیاری ادرار و مدفوع، مثل دردهای بسیار تیرکشنده و شدید، مثلا اینکه شما 2-3 دقیقه بیشتر نتونید بشینید، اینا در واقع همه هشدار هستش دیگه، علائمی هستش که نشون میده که وضعیتتون خیلی شدیده و حتی ممکنه مثلا پزشکتون بر اساس این نشانه هاتون یا جواب تصویر برداری و MRIتون به این نتیجه برسه که شما باید یه مدت استراحت داشته باشین و هیچ تمرینی، حتی همین تمرینات ساده‌ای که قراره بهتون آموزش بدم رو هم شاید نباید انجام بدین. پس اول با پزشک مشورت میکنید، به نشانه های خودتون توجه میکنید و بعد اگر که منع پزشکی نداشتید، قطعا این تمرینات میتونه به شما کمک کنه که میتونید هر روز این تمرینات رو خیلی آروم با دامنه حرکتی بسیار محدود و آرام انجام بدید. برای تمرین اول میخوایم یک آرام سازی داشته باشیم در قسمت دیافراگم که منجر میشه به رهاسازی عضلات کمر و حتی ارکتور اسپاین ها و اون دیسک بین مهره ها، هر چیزی که تحت فشار قرار گرفته با همین تکنیک اول کمک میکنیم که یکم رها بشه.
اول به روش صحیح به پشت دراز بکشید. ببینید روش صحیح به این شکلی. ببینید پاهای من خمه. به ویژه برای شما که مشکل تو کمر دارید این خیلی مهمه که درست به پشت بخوابید، ناگهانی نخوابید. اینو حتما رعایت بکنید. بعد پاهامم خم نگه میدارم که گودی کمرم تشدید نشه، به کمر فرصت بدم که روی زمین پهن بشه. یه بالش هم اگه دوست داشتین مثل من میتونید زیر سرتون بگذارید. بعد میخوایم آروم دستمون رو فضای شکم و نافمون قرار بدیم، چشم و دهان بسته. با دم فضای شکمتون رو مثل یه گنبد بیارید به طرف بالا. با بازدم همه رو رها کنید. اصلا نمیخواد با دستتون فشار بدید یا نمیخواد که ضربه بزنید. خیلی نرم ادامه بدید. با دم شکم حالت گنبدی میشه، با بازدم رها میشه. با این رهایی کمک میکنید که انتهای کمرتون کاملا رها بشه. لازم نیست بشمارید، خیلی آرام به تمرین ادامه بدید. در حال انجام تنفس آرام شکمی هستیم. بسیار عالی. حالا میتونید پاها رو دراز کنید و یکم به خودتون استراحت بدید. این تمرین جزو یکی از بهترین تمرینات سیف برای کمر هستش، ولی با این حال بازم تاکید میکنم هر جایی توی تمرینات امروز احساس کردین داره دردتون یا اون حالت گزگزتون یا اون حالت تیر کشندتون تشدید میشه، تمرین رو کاملا قطع کنید، متوقف کنید. خب ببینید ما اینجا وقتی که به این شکل دراز میکشیم میتونیم دستمون رو ببریم زیر گودی کمرمون دیگه که قشنگ جای گودی کمر رو پیدا کنید. یعنی اگه نمیتونید بدون دخالت دست پیداش کنید حتما این کارو بکنید. بعد میخوام چیکار کنید؟ همون قسمت گودی کمر رو به زمین فشار بدید. خود به خود یه تیلت یعنی یه حرکت عمودی تو فضای لگنتون اتفاق میفته. پوبیس یعنی استخوان تناسلی به بالا حرکت میکنه. شما تمرکزتون روی اون گودی کمر باشه. ببین الان من اینو قشنگ فشرده کردم به زمین. یه 2-3 تا نفس میمونم و بعد رها میکنم. پس بنابراین ببینید این قسمت گودی کمر رو دارم به زمین فشار میدم. نفس جاریه. شانه ها رها باشه ها، دقت کنید. بعد رها میکنید. دوباره گودی کمر آروم این حرکت رو انجام بدین. ببین ناگهانی این کار رو نمیکنه. آهسته آهسته میرم به وضعیت فشردن و آهسته آهسته رهاش میکنم. ببینید آهسته آهسته. یکم مکس دارم، نفس جاریه و بعد رها میکنم. یه دور دیگه با هم انجام میدیم. و رها میکنیم و استراحت. برای این تمرین به ویژه دوستانی که تنگی کانال نخاعی دارید خیلی باید احتیاط کنید، چون جزء خم به عقب ها محسوب میشه. خیلی هم لگن رو لیفت نکنید، هیچ کدوم از افرادی که دارید این تمرین رو انجام میدید. باز پاهامو به این شکل جمع کردم، یکم میتونم فاصله بدم. بعد کف دستا و کف پا رو زمینه، لگن رو به این شکل لیفت میکنم. در حالت عادی ما خیلی بلند میکنیم لگن رو، اما اینجا میخوام که خیلی کم، در حد چند میلیمتر هم باشه کافیه. و بعد با کشش دونه دونه مهره ها رو از بالا میخوابونم، برمیگرده. خیلی هم نگهش ندارید. ببینید من خیلی بلند نمیکنم. ببینید فاصلش چقدر کمه. پس خیلی بلند نمی کنید، تیروید رو تحت فشار قرار نمیدین. برمیگردین یه دور دیگه. وقتی که لگن بلند میشه دقت کنید که زانوهاتون باز نشن، در راستای خودشون نگه دارید. برمیگردین. هر یه دونه که انجام میدین یه ذره به خودتون استراحت بدید، بعد برید راند بعد و بررسی کنید ببینید اون تیر کشیدنه، اون گزگزه، اون درده یه وقت تشدید نشه. مرسی. یه دور دیگه بریم. بسیار عالی. استراحت. قبل از اینکه تمرین بعدی رو انجام بدیم
یه جلسه کامل یوگا مبتدیمون رو براتون اینجا میگذاریم که بیشتر آشنا بشید، چون معمولا این کلاس مبتدیمون و کلاس سحرگاهیمون، این 2 کلاسمون برای افرادی که مشکلاتی مثل شما دارن، مثلا تنگی کانال نخاعی، دیسک بیرون زده، سیاتیک، خیلی مناسبه. میتونید یه تستی بکنید. اگه باهاش ارتباط برقرار کردین به دایرکت پیج یوگا شادی، آموزش یوگا با شادی مشتاق، در اینستاگرام پیام بدید برای ثبت نام که ما راهنماییتون کنیم. خب این تمرین رو به این شکل میخوایم انجام بدیم که اول پاها به این شکل خمه، بعد پای راست رو میارم تو شکمم و بعد پای دیگر رو آروم آروم یکم بازتر میکنم. اما چون اینجا با مشکلات کمری داریم تمرین رو انجام میدیم، حالا میتونید که صاف نکنید پای مخالف رو، یعنی یه مقدار خم نگه دارید. بعد اگه مثلا مشکل زانو دارید، دستتون رو این زیر میذارید، اگه نه رو، و اینو قشنگ روی شکمتون هل میدید، یعنی فشرده میکنید به نوعی. حالا نفس بکشید. اون تنفس شکمی که اول با هم دیگه تمرین کردیم، میخوام همونو انجام بدید. وقتی تنفس شکمی انجام میدید که با مقاومت ران روبرو میشه، این گودی کمرتون بیشتر داره روی زمین فشرده میشه. خوبه؟ مرسی. و حالا جای پا رو عوض میکنم. باز مثلا میتونید کامل پا رو سر بدید. اگه دیدید اذیتی، یکم خم نگه دارید. تنفستون شکمیه. آرام نفس. و جفت پاش رو هم اگر دیدید که اذیت نمیشید انجام بدید. اگه دیدین اذیت میشین، مجددا تک پا کار کنید. جفت پا به این شکل، باز دست زیر ساق یا روی ساق، میبینید به این شکل. پنجه پاتون هم رها نگه دارید. تنفس شکم. پس اگه دیدید اذیتتون میکنه، همون تک پا رو تکرار میکنید. نفس. تنفس شکمی. مرسی. استراحت. میرسیم به تمرین ابوالهول که خب باز این هم جزء خم به عقب ها محسوب میشه. بنابراین دوستانی که تنگی کانال دارید خیلی با احتیاط باید انجام بدید. اصلا تحت فشار قرار ندید کمر رو. و حتما هم همتون وقتی که رو به شکم دراز میکشید یه پتو تا شده بذارید زیر شکم. یعنی دوستان کمردردی همیشه این نکته رو رعایت بکنید. خب برای ابوالهول دستمون رو به این شکل قرار میدیم. یعنی من بازوم الان عمود به ساعدم. خب حواسم هم هست که شانم انقباض اضافه نداشته باشه. روی پامو خوابوندم و یک کوچولو پاهام از هم بازه، نه خیلی، فقط در حدی که به کمر فشار نیاد. حالا ببینید به این شکل چانه رو میکشم بالا. همین ازتون میخوام. یه چند تا نفس میمونم، نگاهم بالاه. بعد آرنجا رو به طرفون باز میکنم. میتونم 2 دستمو بذارم، پیشونی رو دستام میذارم. یکم استراحت میکنم. میتونید موقع استراحت تنفس شکمی داشته باشید که گودی کمر پر بشه. دوباره میریم توی تمرین. دوباره به این شکل. از خیلی قوس ندید دوستان تنگی کانال. خیلی عالیه. و کلا چون کسانی تو این ویدیو دارن با ما تمرین میکنن که هر 2 مورد رو دارن، چه خم به عقب ها چه خم به جلو ها رو خیلی با دامنه محدود انجام بدید. حواستون به این قضیه باشه. خب یکم استراحت میکنیم. میخوایم یه دور دیگه اجرا کنیم. خیلی نرم. میبینید قوسش خیلی ملایم. مرسی. و میرم برای استراحت. تمرین بعدی خودش حکم کانترپوز این تمرین رو هم داره، ولی به ویژه حالا توی این یکی تمرین دوستانی که دیسک بیرون زده دارین، چون خم به جلو محسوب میشه، مثلا میتونید 1-2 بالش حتما بذارید. پس من بالشم رو میذارم. بعد میخوام سجده کودک رو برم. دستم رو میذارم طرف پایین، بلند میشم و به این شکل. ببینید پس بالش رو به همتون توصیه میکنم. اینجا میذارین. بعد چون سجده کودکه و پسیو هستش، دستتون به این شکل کنار بدن باشه و حتما زانوتون هم باز کنید که کمترین میزان فشار وارد بشه. ببینید زانو بازه. زانوها فاصله دارن. خب هر جا هم احساس کردین داره فشار میاد، حتما از تمرین به این شکل آرام آرام خارج میشید.
هر سال مدرسه بیهار اخیراً داره توی سادانه سالیانش مارجری آستانا رو هم میگنجونه که حالا ما اتفاقا برنامه 2025ش رو که توی کلاس یوگا پیشرفتمون ترم قبل آموزش دادیم براتون به اشتراک گذاشتیم. منتها این نکته مهم رو بگم که اولا برای شما که مخاطب این ویدیو هستین که به هیچ وجه اون مناسب نیستش برای افرادی که کاملا سالم هستن و افرادی که مدت‌ها و سالها یوگا کردن، چون خیلی غلیان انرژی ایجاد میکنه و از وایوهای بالاتر شروع کرده. حالا اون بحث وایوها رو هم ما اینجا ویدیوشو براتون میذاریم که قبلا من راجع به کلا مخازن انرژی، روش طراحی تمرین در سبک ساتیاناندا توضیح داده بودم، ویدیوشو براتون میذاریم. حالا اگرم میخواین کاملتر آشنا بشین اصلا با روش طراحی تمرین آسانه‌های سبک ساتیاناندا، ما دورش رو به شکل آفلاین در اختیارتون قرار میدیم. از طریق همون پیج یوگا داد شادی میتونید دایرکت بدید، شهریه‌اش رو پرداخت بکنید و دوره رو در اختیارتون قرار بدید. خب پس بریم حالا سراغ این تمرینی که انقدر راجع به خوبی‌هاش گفتیم و مدرسه بیهار هم روش تاکید داره. چرا انقدر خوبه این تمرین؟ چون این هم برای اونایی که دیسک بیرون زده دارن خوبه، هم برای اونایی که تنگی کانال دارن، چون در دو جهت شما دارین اون قسمت ستون مهره ها رو و ارکتور اسپاین ها رو شکل میدید بهش و این رو در واقع ماساژ میدید. پس خیلی از این جهت حائز اهمیته. حالا بهش گربه 1 و 2 میگن، گربه سگ میگن، گربه گاو میگن. بله ببینید من 2 زانو میشینم، آرنج رو میچسبونم به زانو، یه دونه کف دست میرم جلو، حالا 4 دست و پا میشم. این استاندارد وضعیت بیسیکشه. تو وضعیت بیسیکش میبینید پشت من خنثیه، یعنی کاملا صافه. حالا شروع میکنم. اولا که میتونید پنجه پا رو تیز کنید. تو سبکای مختلف پا ممکنه متفاوت باشه وضعیتش. میتونید هم روی پا رو بخوابونید، ببین با کدوم راحت تری. بعد چیکار میکنم؟ به این شکل سر و لگن رو تیک میزنم. پس الان پشتم حالت چی شده؟ مقعر شده. پس اونی که تنگ کانال داره خیلی به اوج این تمرین نمیره تو این حالت. و بعد از انتهای ستون مهره ها پشتم رو گرد میکنم. باز اینجا اونی که دیسک بیرون زده داره خیلی به اوج تمرین نمیره. پس کلا شما که الان مخاطب این ویدیو هستید، هر دوتا وضعیتش رو خیلی نرم و دامنه کوچیک انتخاب میکنید. اینو حتما دقت کنید. خب با من انجام بدید. ترجیحاً وقتی که سر و لگن رو تیک میزنیم به طرف سقف دمه و وقتی که برعکسش رو انجام میدیم بازدمه، قشنگ شکم به داخل کشیده میشه. یه ماساژ خیلی خوب دارید میدید، هم به فضای شکم، گوارش و هم ستون مهره ها. اونایی که افسردگی هم دارن باز این تمرین خیلی به دردشون میخوره. مرسی. آرام انجام بدید. به هیچ وجه به دامنه دردتون نباید ورود کنید. هر جا ورود کردید تمرین رو متوقف میکنید. خب کافیه. برمیگردیم و آماده تمرین بعد میشیم. میرسیم به بخش پایانی که خیلی باز به شما کمک میکنه که رها بکنید تمام بخشایی که الان روش تمرین انجام دادید. یه یوگا نپ هستش که در واقع کپسول یوگا نیدرا بهش میگن. باز دوستانی که میخواین که بیشتر با یوگا نیدرا آشنا بشید، ما اینجا ویدیو کاملش رو براتون میذاریم. توضیح دادم راجع به فواید بی‌نظیرش و یه اجرا هم توی اون ویدیو داشتیم. و باز هم اگه میخواین که روتین روزانه‌تون بشه، میتونید که تو کلاس یوگا نیدرا ثبت نام کنید. خب آماده میشیم برای یوگا نپ یا کپسول یوگا نیدرا. به پشت دراز بکشید به همون روش صحیح که براتون توضیح دادم. یه بالش میتونید زیر سر بذارید، زیر رانتون رو حتما پر کنید. یه بالش زیر ران قرار میدید که گودی کمر کاملا رو زمین قرار بگیره. میتونید رو انداز بندازین روتون، انگار میخوایم بریم بخوابید. پس بنابراین تمام بدن رو کاملا رها میکنید. تمام وزن بدن کاملا رها روی زمین. پاها رو کمی از هم فاصله بدید. پنجه پاها رها به طرفین. دست ها کنار بدن با کمی فاصله. کف دست ها رو به سقف. چشم و دهان آرام بسته. توجه رو ببرید به حس و حال تنتون. ببینید که بعد از انجام تمرینات امروز الان چه حس و حالی داره بدنتون، عضلاتتون، مفاصلتون. بدن رو با هر دم و بازدم رها و رهاتر کنید.
حالا آگاهی رو ببرید به بخش‌هایی که من نام میبرم. هر بخشی رو که نام میبرم بهش توجه کنید و رهاش کنید. انگشت شست دست راست، انگشت اشاره، میانی، انگشتری و کوچک دست راست. هر 5 انگشت دست راست با هم رها. کف دست، پشت دست، مچ، ساعد، آرنج، بازوی راست، خط شانه راست رو رها کنید. زیر بغل و خط پهلوی راست، بیخ ران، ران راست، زانو، ساق پا، مچ و قوزک ها، پاشنه پا، کف پا، روی پا، انگشت شست پای راست، انگشت دوم، سوم، چهارم، انگشت کوچک پای راست. هر 5 انگشت پای راست با هم رها. نیمه راست بدن رو یک پارچه رها کنید. آگاهی رو ببرید به نیمه چپ، انگشت شست دست چپ، انگشت اشاره، میانی، حلقه و کوچک دست چپ. هر 5 انگشت دست چپ با هم رها. کف دست، پشت دست، مچ، ساعد، آرنج، بازوی چپ، خط شانه چپ رو رها کنید. زیر بغل و خط پهلوی چپ، بیخ ران، ران چپ، زانو، ساق پا، مچ و قوزک ها، پاشنه پا، کف پا، روی پا، انگشت شست پای چپ، انگشت دوم، سوم، چهارم، انگشت کوچک پای چپ. هر 5 انگشت پای چپ با هم رها. نیمه چپ بدن رو یک پارچه رها کنید. آگاهی رو ببرید به پشت تن، پس سر، پشت گردن، کتف راست، کتف چپ، عضله راست کمر، عضله چپ کمر، لنبر راست، لنبر چپ، کل ستون مهره ها از دنبالچه تا پس سر. تمام پشت بدن رو حس کنید و رها کنید. آگاهی رو ببرید به روی تن، جلوی لگن، کف لگن، اندام تناسلی، محدوده ناف، فضای شکم، قفسه سینه، سینه راست، سینه چپ، جناق سینه، ترقوه ها، جلوی گردن، تیروئید، قبقب، چانه، فک پایین، لب پایین، فک بالا، لب بالا، دندان ها با فاصله، حفره راست بینی، حفره چپ بینی، تیغه میانی بینی، گونه و گوش راست، گونه و گوش چپ، چشم و ابروی راست، چشم و ابروی چپ، شقیقه راست، شقیقه چپ، فضای پیشانی. تمام روی بدن رو حس کنید و رها کنید. تمام بدن رو یک پارچه رها کنید. آگاهی رو ببرید به تنفستون. از دم و بازدمتون در محدوده حفره های بینی آگاه باشید. ورود دم، خروج بازدم، این دم، این بازدم، دم و بازدم. حالا نفس ها رو ذهناً و برعکس بشمارید. از عدد 7 تا به 1 برسید. هر کجای شمارش که هستید اون رو رها کنید. ادامه ندید. مجدداً آگاهی رو به جسمتون برگردونید. از حس و حال تنتون آگاه باشید. بدن رو روی زمین حس کنید، پیدا کنید. به یاد بیارید که کجا دراز کشیدید، به چه نیتی.
حالا حرکت مختصری به نوک انگشتای دست و پاتون بدید. پس سر رو به طرفین بغلتونید. خیلی نرم، خیلی آرام. پاها رو از زانو خم کنید، به پهلوی راست بغلتید. اگر دوست دارید تو همین وضعیت استراحت کنید، اگه نه میتونید با فشار کف دست چپتون بلند شید بنشینید و یه پالمینگ درست حسابی انجام بدید. بذارید روی چشم‌هاتون، گرما و انرژی رو منتقل کنید به همه وجودتون. چشم‌ها رو باز می‌کنید، دستا رو کنار می‌زنید و ناماسته. خوش آمدید به این جهان. براتون 4 تا ویدئوی عالی گذاشتیم. ویدئو برای کمردرد، ویدئو برای دیسک بیرون زده، ویدئو برای تنگی کانال نخاعی و سیاتیک. شاد باشید.